سلام من مهرام ارجنگی ریال استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت آلتیمیت مورگیج اند فایننس سولوشن از پل چوبی کانادا، یعنی همون وود بریج که یه شهری است در غرب، در حقیقت تورنتو، غرب قسمت شهر وان که بهش میگم وود بریج، ما بهش میگیم پل چوبی. در خدمتتون هستم با یه مکس مانده دیگه، مکس مانده 21 اکتبر 2024. مکس مانده این هفته رو توی لیستینگ جدیدمون 54 براسوین توی شهر وان تو محله وود بریج یا همون پل چوبی داریم ضبط میکنیم که با همدیگه میریم یه تور ازش اول ببینیم، آگهی بازرگانی داشته باشیم و برگردیم بریم برای مکس مانده این هفته. اگه بیننده مکس مانده باشیم میدونید که هر هفته ما یکی از مکس مانده رو توی که لیستینگامون ضبط میکنیم. چند هفته پیش توی یه خونه توی اینستفیلد ضبط کردیم که فروخته شد. افسانه رفت سولد ساینش رو گذاشت، هفته پیش نشون دادیم. هفته پیش ویدیومون رو توی یه دونه کاندو آپارتمان توی ریچموند هیل ضبط کردیم که اونم فروخته شد، ولی چون اونجا دیگه نمیشه تابلو سولد ساین گذاشت، من این دفعه دیگه هم تابلو سولد آوردم هم خود افسانه رو آوردم که اینجا نشون بدیم که اون آپارتمانم در حقیقت فروش رفت. و هر هفته که ما یه مکس مانده‌ای میذاریم توی یکی از این لیستینگ‌ها، این خونه‌ها فروش میرن. افسانه تخصصش فرست تایم بایراست، بیشتر با فرست تایم بایرا کار میکنه و بیشتر توی نگوشیشن کارهای ما هستش. به من گفتن من حرف نزنم چون خرابکاری میکنم، میدمش دست مهرام که خودش حرفا رو بزنه. من فقط دیلا رو میبندم. این هفته میخوایم 3 تا موضوع رو صحبت کنیم. موضوع اولمون آقای نخست وزیری که از یه سفر خارجی داشتن برمیگشتن، هواپیماشون توی هاوایی نشست و تازه یه دفعه متوجه شدن که پشت سرشون چه داستانیه، دارن امضا جمع میکنن که ایشون در حقیقت استعفا بده و برکنار بشه. مثل همون آقای رئیس جمهوری که صبح جمعه بلند شد فهمید چه خبره، ایشون هم صبح جمعه بلند شد یه دفعه توی هاوایی دید چه خبره. خب منم مثل شما صبح جمعه دیدم قیمت تغییر کرده. موضوع دوم، یه ریویو می‌خوایم بکنیم به قوانین مورگیج جدید که در این 2-3 هفته گذشته دولت اعلام کرده که در حقیقت بیشتر سعی میکنه رأی بگیره تا اینکه مورگیج رو تسهیل کنه. اونا رو یه بررسی با هم دیگه میکنیم چون انقدر زیاد شده، همه گیج شدن که چه خبره. و موضوع سوم دوباره یکی از موضوعات اجتماعی که یه زن و شوهری رو اشتباهی گروه‌های گنگ اومدن یکی رو بزنن بکشن، اشتباهی زدن 2 نفر دیگر رو کشتن، بدشانسی. یه نگاه هم با اون ویدیو میکنیم. موضوع اول این که آقای جاستین ترودو نخست وزیر محبوب هفته پیش که داشتن از یک سفر خارجی برمیگشتن، هواپیماشون توی هوایی فرود اومد که سوختگیری کنه. تازه موبایلاشون رو روشن کردن، بعد ای بابا چه خبره. The Prime Minister just touched down on his way back from that summit that you mentioned, and he did not comment, but his trade minister did, saying that she was surprised by this news. They certainly did not know about it until they landed, but the Prime Minister, she says, Mary Ng says, still continues to have her continued faith. 20 تا از همکارای در حقیقت از نمایندگان حزب لیبرال پشت سر ایشون نامه دارن جمع میکنن و امضا میگیرن که آقا بیا شما استعفا بده دیگه، آبرو حیثیت ما رو بردی. این نامه ها امضاها انقدر زیاد بود که به صفحه دوم رسیده، یعنی تعداد امضا از 20 تا ظاهرا بیشتر شده. Yeah, Ian, there have been some calls for change for a while now, and even some MPs who have publicly called for Trudeau to step down. But this is by far the most advanced effort that we have seen to this point. And it's really escalated throughout this week with Justin Trudeau overseas at this summit in Asia. What's been happening is MPs have been meeting in rooms all across Parliament Hill, and they're being asked to sign their names to what amounts to a pledge to stand together in calling for Trudeau to resign. Now, it's not a letter they're signing that will be circulated. Instead, it's a tightly controlled document. There are no copies. There are no photos. And sources I've spoken to describe it as a vehicle to secure a commitment from MPs to seek that leadership change and bind the MPs to that goal
should the Prime Minister and his supporters push back. Look at it like an insurance policy of sorts, signed in ink in the MP's own hand that becomes impossible to disavow if the pressure gets too high. And Ian, what my sources are saying is that at least 20 MPs have so far signed this document, with others voicing their support for this cause. One MP who signed the document told me that the number of signatures spilled over to a second page. And my understanding is that it's from across the country. Backbenchers from the Atlantic, from Quebec, from Ontario, and from the West. No cabinet ministers that we know of that have signed it to this point, but we know that there are some cabinet ministers who are aware of these efforts. به علاوه این امضاهایی که هیچ کس ندیده که میگن یک نسخه هم بیشتر نیستش این نامه و همه دارن امضا میکنن، هیچ کس نه عکسشو داره نه کپیشو داره نه میدونن کیا امضا کردن، ولی یکی از نمایندگان حزب لیبرال یعنی نماینده شارلوتان توی پرنس ادوارد آیلند، ایشون کاملا واضح اومد توی تلویزیون صحبت کرد، گفت آقا من در صحبت‌هایی که با مردمانی که دارم در حقیقت ریپرزنت میکنم، نمایندگیشون رو میکنم، مردم دارن به من میگن که آقا با آقای ترودو بگو کنار بره و من هم این رو از تمام کسایی که دارم نمایندگی میکنم از طرف تمام اونها دارم میگم و موافقت هم دارم با حرفی که دارن در حقیقت اینا میگن. نیازی به امضا جمع کردن نیست، من خودم حی و حاضر اینجا وایسادم و دارم بهتون میگم که آقای ترودو لطفاً در حقیقت استعفا بدیم و از ریاست حزب لیبرال کنار بریم. I want to start with a very simple question. Do you think Justin Trudeau should stay on as Liberal leader? No, I don't. My job has always been to project the voice of the people I represent in Ottawa, to be Charlottetown's representative in Ottawa and not the reverse. And the message that I've been getting loud and clear and more strongly as time goes by is that it's time for him to go. And I agree. حالا ایشون که رسما اومد بیرون، 20 نفرم که ظاهرا دارن امضا میکنن، علاوه بر اینا دوباره یک طوفان دیگه پشت سر 3-4 روز دیگه اومد. On this Thursday night, they quit. 4 more federal Liberal cabinet ministers are not seeking re-election. It's a decision that I've been reflecting on for a while. که 4 نفر از وزرای در حقیقت کابینه آقای ترودو اعلام کردن همزمان که ما برای دور بعدی انتخابات نمیخوایم شرکت کنیم و اگر این کار رو نکنن هفته بعد آقای ترودو باید اینا رو ورداره و وزیر جدید بذاره. یعنی دوباره این وزیر این کابینه آقای ترودو دوباره به یه تلاطم میفته چون 4 تا وزیراش رو بعد هفته دیگه عوض کنه. Let's start with the latest revelation that 4 more cabinet ministers are not seeking re-election. Carla Qualtrough, Marie-Claude Bibeau, Dan Vandel, and Philomena Tassi have all told the Prime Minister they are not running when the next federal election comes around. This comes as a group of Liberal MPs are trying to push Trudeau out of the leadership. به نظر میاد که با وضع و اوضاعی که داریم یواش یواش این کشتی نه به گل نشسته آقای ترودو داره میره که به گل بشینه و وضعیت مثل تایتانیک شده که دیگه داره در حقیقت غرق میشه. هر کی که حواسش جمعه زودتر داره خودش از این کشتی میندازه بیرون که با اون آبروریزی نره، در حدی که اون وزیر شارلوتان، اون نماینده حزب لیبرال شارلوتان میگفتش که یا اون میگفت یکی دیگه در مصاحبه‌اش میگفت که بهتر آقای ترودو با دیگنیتی یعنی با عزت و احترام خودش کنار بره تا اینکه دولتش اینجوری سقوط کنه. خیلی از کسایی هم که این ادعا رو دارن میگن آقا ما نمیخوایم با آقای پیر پالیو رای بدیم، ولی از ترس اینکه آقای ترودو نیاد سر کار مجبوریم بریم با آقای پیر پالیو رای بدیم. یعنی اگه آقای ترودو بره کنار احتمالاً حزب لیبرال توی آمارها و در حقیقت نظرسنجی‌ها رای بهتری خواهد آورد، ولی حالا کیه که بفهمه این چیزا رو دیگه. این همه نماینده‌ها دارن میگن با آقای ترودو ولی ظاهراً ایشون قصد کرده که Are you looking for a replacement right now? No. I am absolutely not. I am running in the next election. نظر شما چیه؟ نظرتون رو برای ما توی کامنت ها بنویسید. اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد یادتون باشه ما رو لایک کنین، توی یوتیوب چنل ما سابسکرایب کنین و این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستین که اونا هم ببینن. عرضم به حضورتون اگر دوست داشتین با من وقت در حقیقت مشاوره بذاریم میتونین برین توی وبسایت meetmax.ca و اونجا سر یه تایمی که خودتون دوست دارین و براتون راحت تره یا مشاوره حضوری یا به صورت آنلاین ما هم دیگه میتونیم 1 ساعت مشاوره داشته باشیم. یا اگر هم کاری داشتین همیشه شماره تلفن من هست 416 880 68 34 میتونین بهم زنگ بزنید. اما موضوع دوم این هفته، در 2-3 هفته گذشته دولت کانادا هی قوانین مورگیج رو هی عوض کرد به صورتی که یواش یواش همه کانفیوز شدن که آقا چیه، هر هفته یه داستانی داری میگی.
من اینا رو همه رو یکاسه کردم که خدمتتون یه خلاصه کوچیک بهتون بدم که چه اتفاقی داره میفته. اولا تو کانادا دو مدل مورگیج داریم. مورگیجی که شما زیر 20% پیش پرداخت میذاری، مورگیجی که بالای 20% پیش پرداخت میذاری. مورگیج هایی که زیر 20% پیش پرداخت میذاری باید توسط یک کمپانی که 3 تا کمپانی هستن که بزرگترینشون کمپانی CMHC و کمپانی دولتیه باید بیمه بشه. این بیمه دیفالت شما در مقابل لندره، یعنی به شما چیزی نمیدن. شما اگه پولتون رو ندین دولت گارانتی میکنه که پول بدهی شما رو به بانک بده. خب به این میگم مورگیج زیر 20%. مورگیج زیر 20% سقفش تا سقف $1 میلیون بود و بیشتر از و حداقلی هم که میتونستین پیش پرداخت بذارین تا سقف $500,000 اول 5% بود، فاصله $500,000 تا $1 میلیون 10% بود، یعنی مکسیموم 7.5% میتونستین بذارین. حالا کاری که دولت کرده میگه آقا من این سقف رو از $1 میلیون به $1.5 میلیون رسوندم و شما باز همون $500,000 اول رو میتونید 5% بذارین، ما با تفاوت $500,000 تا $1.5 میلیون رو 10% بذارین. قبلا مورگیج هایی که اینشورنس داشتن بیشتر از 25 سال مستهلک نمی شدن، حالا با قانون جدید تا 30 سال هم میتونین مستهلک بشین. نتیجه 30 سال مستهلک شدن چیه؟ یکی این که پیمنت های ماهانه شما میاد پایین، کوالیفیکیشنتون راحت تر میشه، ولی در قبالش 5 سال بیشتر دارین اینترست میدین و در طولانی مدت اینترست بیشتری خواهید داد. خب این قانون اولی هستش که تغییرات اولی هستش که اعلام کردن و از 15 دسامبر 2024 یعنی 15 دسامبر تا همین دو ماه دیگه این در حقیقت برقرار خواهد شد و هر کسی که کلوزینگ داره بعد از 15 دسامبر میتونه این رو اپلای کنه و بگیره، به شرطی که کوالیفاید باشه. یادتون باشه مورگیج های اینشورد ریتشون از ریت های بانک یه خورده پایین تره، برای اینکه یه بنده خدایی مثل دولت اومده اینو گارانتی کرده بانک ها سیف ترن. بانک هر چقدر سیف تر باشه ریت بهتری رو به شما میده. اما تغییر دومی که خیلی مهم بود چی بود؟ تغییر دوم این بود که دولت گفتش که کسایی که میخوان تو خونهشون واحد دوم بسازن مثل بیسمنت، یا واحد سوم بسازن مثل لین وی هاوزینگ، یا واحد 4 تا واحد بسازن، برن مثلا گاردن سویت بسازن، اگر همه این کارا رو میخواین بکنین ما به شما مورگیج میدیم تا سقف 90%. یعنی شما در حقیقت قیمت اپریس شده ای که بعد از اون 4 تا یونیت رو دارین اگر تا سقف $2 میلیون باشه تا سقف $1.8 میلیون دولت به شما مورگیج میده. یعنی این مورگیج اینشورده، باید همون قوانین اینشورنسی که گفتم تو قسمت اول باید پول اینشورنس بدیم براش، تا 30 سال میتونین امورتایزش کنین، ریتش از ریت بانک‌ها یه خورده بهتره برای اینکه گارانتی توش داره و در حقیقت این رو کمک میکنه به کسایی که مثلا خونهشون $1 میلیون $1.5 میلیون قیمتشه، بعد میگن اگه من 4 تا واحد بسازم میشه $2 میلیون، این فاصله رو بتونن برن از دولت پول قرض کنن با وام کمتر و این واحدهای اجاره‌ای رو توی خونه‌هاشون بسازن. و اما موضوع سوم اینه که قهرمان سابق المپیک اسنوبوردینگ، قهرمان سابق اسنوبورد کانادا که عضو یک گروه گنگی هستن، اینا کلی کوکائین میارن تو کانادا و کشورهای مختلف و مکزیک و کلمبیا و اینا و یه گروه گنگ هستن. هر وقت هم کسی پولشون رو نمیده یه سری آدم استخدام میکنن اینا رو بکشن. دفعه پیش آدمی که استخدام کردن اشتباهی رفته خونه یکی دیگه، یه بنده خدایی که اصلا ربطی به این کار نداشته، یک پدر مادر رو با همدیگه اونجا 13 بار شات کرده. Multiple shootings and murders in the GTA linked to a transnational drug trafficking operation. Stunning revelations from law enforcement on both sides of the border. An innocent Caledon couple killed in the violence. A former Canadian Olympic snowboarder wanted by the FBI. Good evening. It is a complex and expansive investigation involving multiple police jurisdictions, including the FBI, OPP, and Peel Police. Deadly violence here connected to the trafficking of cocaine from Colombia through Mexico, California, and into Canada. And at the center of it all, a Canadian Olympic athlete allegedly turned drug lord accused of overseeing horrific violence that claimed innocent lives. CTV's Sean Lathong joins us live with all the details. Sean. Well, Michelle and Nathan, they're saying it's a case of mistaken identity for that Caledon couple. The shooting was a mistake. The criminals were retaliating for a
lost shipment of cocaine. They got the wrong house with fatal consequences. دیگه از این بدشانسی دیگه بیشتر نمیشه. تو رو به عنوان یه قاچاقچی اشتباه بگیره و جون تو سر هیچی از دست بدی. به هر صورت امیدوارم از مکس مانده این هفته خوشتون اومده باشه. یادتون نره هر وقت با من کار داشتین meetmax.ca خونه‌تون رو خواستین بفروشین، خواستین خونه بخرین، خواستین مورگیج بگیرین، ما تمام امکاناتشو داریم. یک تیم کامل و مجرب داریم که همه این کارا رو براتون انجام میده. به هر صورت تا هفته بعد خدا نگهدار.